شما میدونید کمبود ویتامین ها چه عوارض و بیماری هایی در بدن ایجاد میکنن؟ مثلا اینکه لک پوستی یا افتادگی پوست ناشی از کمبود چه ویتامینی هست؟ یا اینکه برای بهبود باروری مردان یا بارداری زنان کدوم ویتامین ها ضروریه؟ سلام دوستان، بخشی هستم، تکنولوژیست جراحی و محقق سبک زندگی سالم. امروز میخوام درباره یکی از مهمترین مسائل سلامت صحبت کنیم. کمبود ویتامین ها. بریم ببینیم ویتامین چی هست و چه نقشی در بدن ما داره. ویتامین ها جزو مواد ارگانیک و ترکیبات عالی هستند که سبب تسهیل سوخت و ساز بدن و متابولیسم اون میشن. در اعمال حیاتی بدن نقش دارند و برای رشد و نمو و حفظ تندرستی اون لازم و ضروری هستند. تغذیه ناقص و رژیم غذایی نامناسب باعث کمبود یا فقدان یک یا چند ویتامین در بدن میشه و از اونجایی که بدن سیستم هوشمندی داره، کمبود ویتامین ها رو فوراً به صورت علائم خاص و یا بیماری ها بروز میده. ویتامین ها به دو دسته تقسیم میشن: محلول در آب و محلول در چربی. ویتامین های محلول در آب شامل 8 ویتامین گروه ب و ویتامین C هستند. ویتامین های محلول در چربی شامل ویتامین های A، D، E و K هست. اما تفاوتشون در چیه؟ ویتامین های محلول در چربی نیاز به مصرف روزانه ندارن، چون بدن توانایی ذخیره این ویتامین ها رو در بافت چربی و کبد داره و در صورت نیاز اونها رو آزاد میکنه و ازشون استفاده میکنه. اما ویتامین های محلول در آب اینطور نیستند و در بدن ذخیره نمیشن و مقدار اضافهشون از طریق ادرار از بدن دفع میشه. پس نیاز به مصرف روزانه ویتامین های محلول در آب داریم. بپردازیم به بیماری ها و مشکلات ناشی از کمبود ویتامین ها. اگه دچار سفیدی زود هنگام مو و همچنین ریزش مو هستید، یک هشدار هست برای کمبود ویتامین B12 و همچنین آهن در بدنتون. کمبود ویتامین B12 باعث کاهش تولید ملانین همون رنگدانه مو میشه و باعث سفیدی زود هنگام موهامون میشه. آهن هم برای جلوگیری از ریزش مو مؤثر هست و منابع غنی آهن رو داریم، شامل گوشت گوسفند، ماهی، عدس، اسفناج، شکلات تلخ و لوبیا سفید. منابع غنی ویتامین B12 هم شامل گوشت، اسفناج، چغندر که منبع غنی ویتامین B12 هست، شیر گاو و مواد پروتئینی شامل مغزیجات مثل پسته، فندق، بادام و گردو که ترجیحاً توصیه می‌کنیم شبها قبل خواب مصرف بشن. علاوه بر اینها دوستان، گاهی وقتها دچار بدخلقی هم میشیم. محدود به سن و سال خاصی هم نیست. کودک و بزرگسال هم نداره. همه ممکنه دچار نوسانات خلقی بشن. علتش کمبود ویتامین B12 هستش، چون به اکسیژن رسانی مغز کمک میکنه و حس خستگی و بدخلقی رو در بدن کاهش میده. مورد بعدی اختلال در چشم و بینایی هست. افرادی که دید مناسبی در شب ندارن و خشکی چشم دارن، این ناشی از کمبود ویتامین آ هست. ویتامین آ در میوه‌های نارنجی مثل کدو حلوایی، هویج، زرده تخم مرغ و فلفل قرمز به وفور وجود داره و توصیه میکنم حتما در رژیم غذاییتون لحاظ کنید. مورد بعدی افرادی هستن که از پوست شدن پوست پیشانی و اطراف بینی شاکی هستن. این مشکل هم برمیگرده به کمبود امگا 3. با مصرف روزانه گردو، کاهو، ماهی، آجیل و دانه ها میتونید این مشکل رو برطرف بکنید. لوبیا قرمز هم جزو حبوباتی هستش که سرشار از امگا 3 هست و این مشکل رو برطرف میکنه. یک توصیه برای افرادی که گیاهخوار هستند، توصیه میکنم اگر نمیتونید تخم مرغ مصرف کنید، بذر کتان رو با آب مخلوط بکنید و استفاده کنید. جایگزین خوبی هست برای این افراد. مورد بعدی در مورد افرادی هستش که زیاد خون دماغ میشن یا خونریزی از لثه دارن که ناشی از کاهش ویتامین C در بدنشون هستش. مرکبات، عناب، سبزیجات، کلم‌ها، فلفل دلمه اینها سرشار از ویتامین C هستند. اما دقت کنید که یک نکته‌ای هست. مصرف زیاد قند و شکر باعث کاهش جذب ویتامین C در بدن میشه. پس توصیه میکنیم که چند وقت یک بار به مدت یک هفته مصرف قند و شکر رو کاملا قطع بکنید. باعث بهبود بیماری‌های پوستی هم خواهد شد، چون میدونید ویتامین آ و ویتامین C
برای بهبود افتادگی پوست مفید هستند، باعث تولید کلاژن و ترمیم بافت پوست هم میشن و سفتی پوست رو به همراه دارن. یک توصیه هم به افراد سیگاری داریم. نیاز بدن این عزیزان به ویتامین C بیشتر از افراد غیر سیگاری هست، باعث تقویت سیستم ایمنیشون میشه و باید این ویتامین رو جدی بگیرن و بیشتر از بقیه مصرف بکنن. برسیم به مهمترین ویتامین مورد نیاز بدن، همون ویتامین D یا ویتامین خورشیدی که کمبودش عوارض زیادی رو برای بدن داره. مثل دردهای استخوانی، ضعف، افسردگی، التهابات بدن میشه. افرادی که تنگی نفس دارن یا آسم دارن، مشکلات ریوی شاکی هستند، اینا میتونه ناشی از کمبود ویتامین D باشه. البته یه نکته در مصرف ویتامین D داریم، این که اگر به همراه منیزیم مصرف بشه تاثیرش افزایش پیدا میکنه. یک منبع غنی از ویتامین D نور خورشید هستش. توصیه میکنم روزانه حداقل به مدت 5 دقیقه در معرض نور مستقیم خورشید باشید، بدون کرم و بدون محافظ، تا جذب مستقیم ویتامین D رو از طریق نور خورشید داشته باشید. افرادی که عفونت بدن دارن، دچار سرطان ها و کیست ها هستند، اینها هم اگر به طور منظم ویتامین D رو مصرف بکنن شاهد بهبود سلامتیشون خواهند بود. یه نکته هم در مصرف ویتامین D هست برای افراد گیاهخوار که نمیتونن گوشت مصرف بکنن. این عزیزان رو توصیه میکنم قارچ استفاده بکنن. قارچ وحشی و قارچ دکمه‌ای تازه به مدت 15 تا 20 دقیقه در معرض نور مستقیم خورشید قرار بدن، درصد ویتامین D موجود در قارچ رو افزایش میده و اون رو استفاده بکنن. همچنین این افراد که شیر گاو هم ممکن است استفاده نکنند، جایگزین بسیار مناسبی برای شیر گاو استفاده از شیر سویا هستش. به میزان 13 تا 15% از نیاز روزانه بدن به ویتامین D رو براشون تامین میکنه. اما منابع دیگر ویتامین D که میتونم توصیه بکنم، زرده تخم مرغ، غلات، جو دوسر، ارج ماهی، همچنین ماهی سالمون که هر 100 گرمش معادل 66% از نیاز روزانه بدن به ویتامین D رو تامین و برطرف میکنه. همچنین بعد از مصرف مواد غذایی حاوی ویتامین D، در نوش چای سبز علاوه مقداری زردچوبه رو استفاده کنید برای جذب بهتر ویتامین D و همچنین تقویت سیستم ایمنی بدن کمک میکنه. خواص ضد التهابی هم داره. همراهان عزیزم، اگر تا اینجای ویدیو براتون مطلب آموزنده‌ای داشته، لطفاً لایک و سابسکرایب کنید و ما رو به دوستانتون معرفی کنید تا به ادامه مبحث بپردازیم. مورد بعدی ویتامینی هستش که خاصیت آنتی اکسیدانی داره، ویتامین E. عزیزان، این ویتامین میتونه به بهبود کیفیت اسپرم و باروری در مردم کمک کنه و بیماری‌های مربوط به پروستات رو هم بهبود ببخشه. دانه‌های کدو حلوایی غنی از ویتامین E هستند. همچنین اسفناج، کلم بروکلی، روغن زیتون، برگ‌های زردآلو خشک و تخم آفتابگردان سرشار از ویتامین E هستند. جالبه بدونید که کمبود ویتامین E و ویتامین C با هم باعث ایجاد لک‌های پوستی میشن. پس حتما به وجود این ویتامین در رژیم غذاییتون توجه خاصی داشته باشید. عزیزان، درباره ویتامین B9 یا فولاد هم عرض کنم برای زنان باردار بسیار مهم هست، چون میتونه به پیشگیری از نقص‌های مادرزادی مغز و نخاع در جنین کمک شایانی بکنه. حبوبات، مارچوبه، چغندر، آجیل، جگر گاو و همچنین جوانه گندم منابع غنی از فولاد یا همون ویتامین B9 هستند که مخصوصا توصیه می‌کنیم در دوره بارداری خانم‌ها حتما استفاده بکنن تا سلامت خودشون و جنین رو تضمین بکنن. عزیزان، متشکرم که تا پایان ویدیو همراه هم بودید. لطفاً اگر نظر خاصی دارید حتما در کامنت ها برامون بنویسید. لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. ما رو به دوستانتون معرفی کنید تا اونها هم از فواید ویتامین ها در بدن استفاده بکنن. متشکرم. مواظب سلامتیتون باشید. خدا نگهدار.